درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز میخوایم با همدیگه یک موتیف مربع دیگر رو با هم ببافیم. موتیف مربع شهرزاد، یک موتیف مربعی که موتیف جدیدی نیستش ولی بی نهایت زیبا و همچنان از این برای رو تختی، پتو، کوسن با رو بالشتی هنوزم که هنوزه استفاده میکنن. کار بسیار زیبایی هست، میتونی از اون برای سرویس جایزه عروس هم استفاده کنی. اندازه این کار رو با هم داشته باشیم. یک موتیف مربع 22 سانتی متری هستش. من این کار رو با قلاب کانوا آکریلیک ایرانی بافتم و قلاب تولیپ شماره 2.5 بافت زدم. من این کار رو همینطور که میبینید در رنگ های 1 2 3 4 5 رنگ بافتم. شما هر رنگی که دوست داشته باشید میتونی ببافی، کمش کنی، زیاد کنی. حتی میتونی این دو رنگی رو که من اینجا بافتم، مثلا یک رنگش رو کرم رفتم، رنگ دیگه‌اش رو رنگی ببافی، رنگ دیگه ای ببافی و یا اینکه کلا اون رو تک رنگ ببافی. دیگه این سلیقه‌ای هستش. خب بریم با هم دیگه این موتیف زیبا رو ببافیم. ممنون میشم که لایک کنید و کانال رو هم ساب داشته باشید. برای شروع بافتمون ابتدا یک گره میزنیم سر قلابمون و 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنم، بست میزنم به اولین زنجیرم و یک حلقه اینجا درست میکنم. حالا برای شروع کارمون 1 2 3 تا زنجیره به عنوان یک پای بلند، 4 به عنوان فاصله درون این حلقه شروع به بافت میکنم و یک پایه بلند، یک زنجیره. تکرارش میکنم، یک پایه بلند، یک زنجیره. درون حلقمون باید 15 تا پایه بلند ببافیم، بینشون یک زنجیره برای فاصله بزنیم و با اون 3 تا زنجیره شروع رجمون بشه روی هم 16 تا پایه بلند که بینشون یک زنجیره فاصله است. اون رو پس کاملش کنیم. خب به این شکل 16 تا پایه بلند بافتم، بینشون یک زنجیره فاصله هست. بست میزنم به سومین زنجیره از 4 تا زنجیره شروع رجم. برای شروع رج بعدی با همین رنگ ادامه میدم. 2 تا زنجیره میزنم برابر با یک پایه متوسط در فضای تک زنجیره‌ای، یک پایه متوسط و روی پایه یک پایه متوسط. توی فضای تک زنجیره‌ای یک پایه متوسط، روی پایه یک متوسط. این رو تکرار میکنیم توی همه فضاهای زنجیره‌ای. یک پایه متوسط روی خود پایه بلندها هم به همین شکل یک پایه متوسط میبافیم. توی رج قبل ما 16 تا پایه بلند داشتیم، توی این رج تبدیل میشه به 32 تا پایه متوسط. به آخر رجم که رسیدم میام بست میزنم به دومین زنجیره از اون 2 تا زنجیره شروع رجم به این شکل. برای شروع رج سوم بازم با همین رنگ ادامه میدم. 1 2 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه متوسط. پایه بعدی رو نبافته رها میکنم، میام روی پایه بعد یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره، یک پایه رها. پایه بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره، یک پایه رها، روی پایه بعد یک پایه کوتاه و این بافت رو تکرار میکنم. یک پایه رها، پایه بعدی یک پایه کوتاه و به همین شکل بافت رو ادامه میدم. به آخر رج که رسیدم 2 تا زنجیره رو زدم، این پایه رها میشه. جایی که یک پایه بست زده بودیم ابتدای کارمون، یک بست میزنیم، نخمون رو اینجا دیگه قطعش میکنیم. شروع رج چهارم با رنگ کرم از یکی از فضاهای زنجیره لیمویی تقریبا کرم کارمون رو شروع میکنیم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند نیمه و توی همین فضا 3 تا پایه بلند نیمه دیگه هم میبافم. 1 یعنی فقط مرحله اولش رو میرم، 2 و 3 که با این میشه 1 2 3 و 4. همه رو با هم به این صورت یکی میکنم. 1 2 3
4 تا زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره بعدی با 3 تا پای بلند نیمه، 1 2 3 عذر میخوام 4 تا، با 4 تا پای بلند نیمه یک پایه ادغام میبافم، همه رو یکی میکنم، 1 2 3 4 تا زنجیره توی فضای بعدی اون رو تکرارش میکنم. پس توی همه فضاهامون یک پایه ادغام میبافیم با 4 تا پای بلند نیمه و بینشون هم 4 تا زنجیره فاصله میزنیم. به این شکل اون رو کامل کنیم. خب به این صورت رج رو به پایان رسوندم. در نهایت 16 تا پایه ادغامی داریم، 16 تا فضایی که 4 زنجیره‌ای و بست میزنیم به اولین پایه ادغاممون رو، نخمون رو قطعش میکنیم. به این صورت برای شروع رج پنجم با رنگ تقریبا صورتی پررنگ کارم رو شروع میکنم. از روی یکی از پایه های ادغامی وارد میشم و نخم رو با یک زنجیره اتصال میدم و همینجا میام یه دونه پایه کوتاه میبافم و توی فضای 4 زنجیره‌ای 5 تا پایه کوتاه، 1 2 3 4 و 5. روی ادغامی یک پایه کوتاه میبافم. حالا 10 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. این روی کار هست. کارم رو به پشت میچرخونم. این تمیزکاریش هم نکردم که بهتر متوجه بشید حالا پشت و روشو. و میام بست میزنم به روی پایه کوتاهی که روی ادغام بافتیم. ببینید این ورم نگاه کنید، این که زنجیره است، این پایه کوتاهی که روی پایه ادغام بافتیم از این طرف قلاب رو وارد میکنم و یک پایه بست میزنم. حالا کارم رو میچرخونم به رو. میام توی این حلقه‌ای که الان اینجا برای من درست شده 17 تا پایه کوتاه میزنم بدون زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 و 17 تا پایه کوتاه که بافتم میام توی فضای بعد از پایه ادغام 5 تا پایه کوتاه اینجا می بافم. 1 2 3 4 و 5. روی پایه ادغامم یک پایه کوتاه توی فضای زنجیره بعدی 5 تا کوتاه، 1 2 3 4 و 5. روی پایه ادغام یک پایه کوتاه می بافم. به این صورت و بافتی رو که اینجا رفتم باید دوباره اینجا تکرار کنم. یکی در میون این رو تکرار میکنیم. 10 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. کارم رو میچرخونم به پشت. میام روی پایه کوتاهی که درست روی ادغامم هست یک پایه بست میزنم. ببین از این ورم نگاه کنید، میخوام اشتباه نکنید. پایه کوتاهی که روی پایه ادغام هست یک پایه بست. حالا کار رو میچرخونم به رو و توی این حلقه‌ای که اینجا برای من ایجاد شده 17 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3. پس 17 تا کوتاه ببافیم. به این صورت 17 تای دوم رو که بافتم دوباره میام درون فضای
4 زنجیره این 5 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 و 5 روی ادغام یک پایه کوتاه تو فضای بعدی 1 2 3 4 و 5 روی ادغام یک پایه کوتاه و حالا اینجا باید 10 تا زنجیره بزنم، بافتی رو که این حلقه هایی رو که اینجا درست کردم اینجا ادامه بدم. به همین شکل کار رو تکرار میکنیم. در نهایت باید 8 تا از این حلقه ها ما داشته باشیم. خب به این صورت بافت رو به اتمام رسوندم. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا حلقه داریم و بعد از 5 تای آخر میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاه که روی پایه ادغام بافتم. یک زنجیره میزنم، نخم رو قطعش میکنم. برای شروع رج ششم با رنگ شماره 4مون که آبی کم رنگ هست اینجا کارمون رو شروع میکنیم. ببینید باید روی یکی از این دسته ها کار انجام بدیم. ابتدا به این شکل که روی پایه کوتاه اولی که روی این دسته هامون بافتیم کارمون رو شروع میکنیم از روی پایه کوتاه و نخمون رو به این صورت وصل میکنیم. 1 2 3 زنجیره به عنوان فاصله، 4 و 5 دو تاش برای یکیش به عنوان پایه بلندی، 3 تا، 2 تای دیگه برای فاصله و در ادامه باف پایه بعدی، پایه کوتاه بعدی رو رها میکنم، میام روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم. 1 2 زنجیره میزنم. پایه بعدی رو نبافته رها میکنم، روی پایه بعدش یک پایه بلند، 2 زنجیره. پایه بعد رها، پایه بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره و تکرار میکنم. یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره. این رو ادامه کنیم تا به آخرین پایه برسیم. خب من 8 تا پایه بلند بافتم، بینشون 2 تا زنجیره فاصله زدم. حالا تو آخرش یک پایه رها میشه، پایه بعدی یک پایه بلند میبافم که به این صورت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا پایه بلند دارم که بینشون 2 تا زنجیره فاصله است. خب 9 تامون که کامل شد حالا دیگه به این زنجیره ها کار نداریم. میایم روی دسته بعدی از روی اولین پایش تکرار میکنیم. یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند و 2 زنجیره. 5 بار تکرارش کنیم. یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه بلند. 1 2 3 4 و 5 تا پایه بلند بافتم، بینش 2 تا زنجیره فاصله دادم. حالا اینجا 11 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. خب کارم رو میچرخونم به ابتدای همین پایه بلند، یعنی روی همین پایه یک پایه بست میزنم. دوباره کارم رو به رو میارم. این حلقه ای که اینجا برام درست شد باید توش 19 تا پایه کوتاه ببافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. خب و در ادامه بافت پایه بلند هامو تکرار میکنم. یعنی باید یک پایه رو رها کنم، روی پایه بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره،
پایه بعد رها، بعدی رها، روی پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها و پایه آخر از این دسته روش یک پایه بلند می‌بافم. ببینید 1 2 3 4 4 تا این ور دارم، 1 2 3 4 5 5 تا این ور دارم که رو هم میشه 9 تا پایه دارم اینجا و دوباره این بافت رو تکرار میکنم. یعنی به این پایه ها کاری ندارم، میام روی اولین پایه از دسته بعدی حلقه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره. باید این بافت میشه گوشه کارمون، یواش یواش شکلش بدیم. باید یکی در میون تکرار کنیم. این روش رو یه بلند 2 زنجیره رو تا به انتهای این کار به اینجا برسونیم. خب به این شکل من 9 تا پایه بلند رو بافتم، بینشون 2 تا زنجیره فاصله است. دوباره میام به این پایه کوتاه کاری ندارم، روی دسته بعد حلقه بعدی بافتی رو که اینجا رفتیم باید این قسمت تکرارش کنیم. به این صورت که ابتدا یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها. باید 5 بار اون رو تکرارش کنیم، یعنی 5 تا پایه بلند رو ببافیم، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند. حالا اینجا 11 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. کارم رو میچرخونم، میام روی خود همین پایه بلندم یک پایه بستم رو اینجا میزنم. دوباره کارم رو به رو میارم و شروع به بافت میکنم. درون این حلقه ای که اینجا تشکیل دادم حالا 19 تا پایه کوتاه میبافم. پس کوتاهشو ببافیم. خب 19 تا پایه کوتاه تو حلقه رو که بافتم، حالا بافت پایه بلند هام رو به این شکل ادامه میدم. یک پایه رو رها میکنم، روی پایه بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، 2 زنجیره، یک پایه رها، پایه بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره و بافت رو تکرار میکنم. تو پایه آخرش هم توی دسته یک پایه بلند بافته میشه. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 تا اینجا دارم. دوباره این قسمت رو به این صورت میبافم. به اینجا که رسیدم گوشه بافت رو تکرار میکنم. اینجا و اینجا باید گوشه بافتمون باشه. کامل کنیم. خب به این صورت من بافت رو ادامه دادم. 1 2 3 4 4 تا گوشه داریم و در ادامه در پایان رج میایم بست میزنیم به سومین زنجیره از 5 تا زنجیره‌ای که برای شروع رجمون داشتیم. حالا برای شروع رج هفتم دوباره با همین رنگ ادامه میدم. میام توی فضای زنجیره بعدی یک بست، یک زنجیره. این زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه. همینجا یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره. تو فضای بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره. تکرارش میکنم. توی همه فضاهام هر کدوم یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره برای فاصله میزنم تا به این قسمتمون تموم بشه. به این صورت و فضای آخر از این قسمت یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 7 تا فضای 2 زنجیره‌ای دارم. در ادامه بافتم به این کاری ندارم، فاصله بین 2 تا دسته هام. بعد از فضای بعد از اولین پایه بلندم شروع میکنم. یک کوتاه، 2 زنجیره، یک کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و فضای قبل از حلقه هم به همین شکل یک پایه کوتاه میبافم. دیگه اینجا زنجیره نمیزنم. 1 2 3 3 تا فضای 2 زنجیره‌ای هم اینجا دارم. حالا در ادامه بافتم میخوام روی پایه کوتاهای روی حلقه بافت بزنم. اینجا دیگه زنجیره‌ای نمیزنم. از روی اولین پایه کوتاهی که روی حلقه بافتم شروع میکنم. یک پایه کوتاه میزنم، 2 تا زنجیره. یک پایه رو رها میکنم. پایه بعدی یک پایه کوتاه، 2 زنجیره.
یک پایه رها، پایه بعد یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و اون رو تکرار میکنم. یک پایه رها، پایه بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره، یک پایه رها و به همین شکل یک پایه کوتاه، 2 زنجیره. ادامه بدیم تا به این قسمت برسیم. خب به این صورت من بافت رو کامل کردم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 این قسمت 9 تا فضای 2 زنجیره‌ای دارم و حالا در ادامه بافتم میام درست این قسمت توی این فضا زیر این حلقه یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم و بافت رو تکرار میکنم. 2 زنجیره تو فضای بعدی، یک کوتاه، 2 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، فضای بعدی یک پایه کوتاه میبافم. ببینید درست. و به همین صورت پایه کوتاه آخر این قسمت رو بافتم، به این قسمت اتصال رسیدم دیگه. اینجا زنجیره‌ای نمیزنم، میام توی فضای بعدی یک کوتاه، 2 زنجیره، فضای بعد یک کوتاه، 2 زنجیره، اون رو تکرار میکنم. بعدی یک کوتاه، 2 زنجیره و ادامه میدم درست مثل چیزی که اینجا بافتم. به این صورت پس اینجا رو ادامه میدیم تا برسیم دوباره به حلقه کارمون. خب به این صورت من این قسمت بافت رو به انتهام رسوندم. کوتاه آخر تو فضای آخر این قسمت رو بافتم دیگه، زنجیره‌ای نمیزنم. میام از روی اولین پایه کوتاهی که روی حلقه توی گوشه بافت دارم یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه رها، پایه بعدی یک کوتاه، میخوام یک پایه رها، پایه بعدی یک کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک کوتاه، 2 زنجیره و به همین شکل این رو درست مطابق با چیزی که اینجا بافتیم تکرار میکنم. و این قسمت حلقه رو که بافتم، برای بافت پای کوتاه ها ابتدا درست زیر حلقه توی این فضا شروع به بافت میکنم. یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و دیگه بافت رو ادامه میدم. اینم نکتهش رو یادمون نره. 2 زنجیره و تکرار میکنم به همین صورت. خب به این ترتیب گوشه های دیگه بافتمون رو هم کامل میکنیم. در آخر وجه بست میزنیم به اولین پایه کوتاهمون، یک زنجیره میزنیم، نخمون رو اینجا قطعش میکنیم. به این صورت رجمون رو به انتها میرسونیم. پایان رجه هفتممون هستش به این شکل. برای شروع رجه هشتم با رنگ لیمویی کارم رو ادامه میدم. از فضای گوشه کار توی یکی از این حلقه ها تو فضای پنجمش، فضای زنجیره پنجم، 1 2 3 ببخشید 1 2 3 4 5 فضای پنجم که میشه گوشه بافتمون کارمون رو شروع میکنیم. یک پایه کوتاه میبافم و 3 تا زنجیره، 1 2 3 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه، همونطور که گفتم این میشه گوشه کارم و 1 2 3 تا زنجیره میزنم تو فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 3 تا زنجیره، فضای بعدی یک پایه بلند میبافم. حالا 2 تا زنجیره میزنم. اینجا دقت داشته باشید 5 بار نخ سر قلاب میگیرم، 1 2 3 4 و 5 و در ادامه میام یک فضا رو رها میکنم. این فضا رها میشه. تو فضای بعدی 2 مرحله از این 5 بار نخ رو میبافم مثل یک دوبل نیمه و در ادامه بافت یک بار دیگه نخ میگیرم، یک فضا رو رها میکنم، فضا رها میکنم، پایه نه، فضا رو رها میکنم. تو فضای بعدیش میام یک پایه بلند نیمه با همین نخی که الان گرفتم میبافم، 1 2 2 بار نخ سر قلاب، یک فضا رو رها میکنم. توی فضای بعدی میام دوباره 2 مرحله دیگه از این بافت رو به این شکل میبافم. حالا 3 تا از نخهایی رو که دارم با هم یکی میکنم.
3 نخ رو. خب و 5 تا نخسر قلابم دارم که اونا رو میبافم. 1 2 3 4. توی 4 مرحله 2 تا یکی اون رو به این شکل انجام دادم. 1 2 زنجیره میزنم، 2 بار نخسر قلاب پای دوبل میبافم. همینجا که پای ادغام رو بافتیم به این صورت اینجا رو میگیرم، یک پایه دوبل میبافم، 1 2 زنجیره، حالا 1 2 3 بار نخسر قلاب، همینجا یک پایه سوبل میبافم. 1 2 3 4. توی 4 مرحله 2 تا یکی اون رو انجام میدم. 1 2 زنجیره میزنم و میام یک فضا رو دوباره رها میکنم. این فضا رها میشه. تو فضای بعدی یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 زنجیره. فضای بعدی یک پایه کوتاه. رسیدیم به این قسمت کارمون، وسط این قسمت هلال کارمون هست. خب این میشه شکل بافتمون تا به اینجا و 1 2 3 تا زنجیره میزنم و یک پایه رها، پایه بعدی رها نمی کنم. تو پایه بعدی یک پایه بلند میزنم و 2 تا زنجیره و دوباره تکرار میکنم بافت رو. 1 2 3 4 5. 5 بار نخسر قلاب، یک فضا رها. توی فضای بعدیش میام 2 مرحله از این بافت رو میرم. 1 و 2، یک بار نخسر قلاب، یک فضا قلابم، یک فضا رها. توی فضای بعدی یک پایه بلند نیمه میبافم. 1 2، حالا 2 بار نخسر قلاب، دوباره یک فضا رها میشه. تو فضای بعدی که میفته دور حلقم به این صورت 2 مرحلهش رو میبافم. 1 و 2 و در ادامه حالا ببینید 1 2 3 تا نخ رو یکی میکنم با هم و بقیهش رو بافت میزنم. 1 2 3 4. توی 4 مرحله 2 تا یکیش رو انجام دادم. 1 2 زنجیره، 2 بار نخسر قلاب، همینجا میام یک پایه دوبل، 1 2 3 زنجیره، 3 بار نخسر قلاب، دوباره همینجا یک پایه سوبل میبافم. به این صورت در اومد بافتمون. بافتی رو که اینجا داشتیم اینجا هم داریم تکرارش میکنیم و 2 تا زنجیره میزنم، یک فضا رو رها میکنم. تو فضای بعدی یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره، پایه بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، میرسم به گوشه بافتم و بافت گوشه رو باید برم، یعنی یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. درست مثل اینجا. حالا باید این بافتی رو که اینجا داشتم بیام این طرف دقیقاً مثل همین تکرارش کنم به این صورت که 1 2 3 زنجیره، پایه بعد یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، پایه بعدی یک پایه بلند، به این صورت 2 تا زنجیره میزنم و 5 بار نخسر قلاب، 1 2 3 4 و 5، یک فضا رها. تو فضای بعدی 2 مرحله از این بافت رو میرم، یک بار نخسر قلابم میگیرم، یک فضا رها میکنم. تو فضای بعدی یک پایه بلند نیمه، دوباره 2 بار نخسر قلاب، یک فضا رها. توی فضای بعدی 2 مرحله میبافم مثل یک دوبل نیمه، 1 و 2. حالا 3 تا نخم رو با هم یکی میکنم، 1 2 3، ببینید به این شکل و 1 2 3 4. تو 4 مرحله 2 تا یکی کردم، 2 تا زنجیره زدم، 2 بار نخسر قلاب، همینجا یک پایه سوبل، 1 2 زنجیره، 1 2 3، 3 بار نخسر قلاب، همینجا یک پایه سوبل. خب به این صورت
و در ادامه 1 دیگه و اینو تکرار کنیم. 1 و 2 زنجیره میزنم، یک فضا رو رها میکنم. توی فضای بعدی یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره. فضای بعدی یک پایه کوتاه، رسیدیم وسط کار. 1 2 3 زنجیره. فضای بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره. به این شکل ببینید، به این شکل بافته شد. دقیقاً حالا بافتی رو که اینجا رفتیم باید یک بار دیگه اینجا هم تکرار کنیم و به همین شکل دور تا دور کارمون رو کامل میکنیم. خب من رج رو تقریبا به انتها رسوندم. حالا 2 تا زنجیره آخر رو که زدم، یک فضا رها میشه. در فضای بعدی یک پایه بلند، 1 2 3 تا زنجیره. تو فضای بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره و میام بست میزنم به اولین پایه کوتاه که توی گوشه بافتمون داشتیم. به این صورت این رج رو به اتمام رسوندم. حالا رج بعدی رو هم با همین رنگ ادامه میدم. برای شروع رج نهم همینجا یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه بله یک پایه کوتاه میبافم. روی همین پایه بود و درون فضای 3 زنجیره‌ای گوشه 3 تا پایه کوتاه، 1 2 3. روی پایه کوتاه یک کوتاه، توی فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه، روی کوتاه یک کوتاه. توی این رج توی همه فضاهای زنجیره‌ای غیر از گوشه 2 تا پایه کوتاه میبافیم. روی پایه هامون یک پایه کوتاه. حالا فرقی نمیکنه چه پایه بلند باشه چه کوتاه چه دوبل. به این صورت روی سوبل یک کوتاه، تو فضای زنجیره‌ای 2 تا کوتاه، روی پایه یک پایه کوتاه، توی فضا 2 تا کوتاه، روی پایه یک کوتاه و ادامهش میدم به همین صورت. و اون رو تکرار میکنم دور تا دور. میشه شکل بافتمون. خب این رو ادامه میدیم تا به گوشه برسیم. به این شکل رج رو به گوشه رسوندم. روی پایه کوتاه گوشه کارمون هم یک کوتاه، توی فضای زنجیره گوشه فضای زنجیره‌ای 3 تا کوتاه، 1 2 و 3. دوباره از روی اولین پایه شروع میکنم، یک کوتاه، تو فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه و به همین شکل اون رو ادامه میدیم و رج رو به اتمام میرسونیم. به این ترتیب کاملش کنیم. در پایان رج من بست زدم و نخم رو قطع کردم. برای شروع رج پایانی کارمون یعنی رج دهم، ببینید توی گوشه بافتمون کارمون رو شروع میکنیم. روی این پایه کوتاهی که روی پایه تک بافته بودیم بیایم از اینجا شروع کنیم. البته از هر جایی میشه شروع کرد، فرقی نمیکنه. با یک پایه بلند ایستاده شروع رج میام. روی این 3 تا پایه بلندی که پایه کوتاهی که این وسط بافته بودیم، پایه اولش رو هم یک پایه بلند میبافم. پایه وسطیش میشه گوشه بافتم. 3 تا پایه بلند یک جا میبافم، 1 2 و 3. 3 تا پایه بلند رو پایه وسطی گوشه بافتم و بافت رو ادامه میدم از روی پایه بعدیش. روی همه پایه هام یک پایه بلند میبافم. من با یه رنگ جدید شروع کردم. شما هر رنگی که دوست داشتید میتونید یکی از همون رنگ‌های کار رو هم استفاده کنید. خب به این شکل پس روی همه پایه هام هر کدوم یک پایه بلند میبافیم به این صورت و ادامه میدیم. خب من کار رو به گوشه رسوندم. روی 3 تای پایه کوتاهی که توی گوشه بافته بودیم، روی اولیشو یک پایه بلند بافتم. پایه بعدیش یعنی دومین کوتاه از اون 3 تا رو روش 3 تا پایه بلند میبافیم و به این صورت گوشه بافتمون رو
شکل میدیم و بافت رو ادامه میدم. از روی پایه بعدی دوباره تکرارش میکنم روی همه پایه هام، هر کدوم یک پایه بلند میبافم به همین صورت. نکتهش فقط همینجا بود. اگه دوست داشته باشید میتونید چند رجه دیگه هم حاشیه اون رو بزرگتر کنید بنابر کاری که میخواید انجام بدید. به همین ترتیب کار رو به اتمام میرسونیم. خب دوستان، این هم از پایان موتیف بسیار زیبای شهرزاد. میتونید یه اتو بخار سبک بهش برید و سوزن کشی کنید که مرتب تر باشه. حالا من عجله اون کار انجام دادم. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه روز دیگه و یا آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.